پس از خوانده شدن شاهنامه لایق شیرعلی برای تخمینه چنین مصرع‌ها را می نویسد: تخمینه‌ام تخمینه‌ام از درد و غم دو نیمه‌ام، در حسرت سهرابی درجی غمان شد سینه‌ام. سهراب من، مهراب من، خورشید من، ماهتاب من، در این جهان بی کسی یکتای من، نایاب من. در دشت و کین سرگشته شد، بر خاک و خون آغشته شد، از مهر رستم زاده شد و از قهر رستم کشته شد. افتاد از بالای زین چون اختر از چرخی برین، شیری سفیدم در تنش دریای خون شد در زمین. گفتا که می یابم اسد از رستمی عالی نظر، همده نشان از پدر شد به نشان از بحر و بر. گلچین دورانم گذشت، گلریز بستانم گذشت، تیغ که رستم زد به او از جوشن جانم گذشت. اکنون چی دارد بودی من، فردای به مقصودی من، فردا که گیرد سودی من از پایه تابوت من. فریاد از بختی بدا، از رستما، از قسمتا، دنیا تهی شد چون دلم. وا ویلتا وا حسرتا، وا ویلتا وا حسرتا.